یه خبر خیلی داغ، یه هیولای مافوق صوت از شرق دور وارد خاورمیانه و وارد ایران شده. یک هیولایی که میتونه معادلات قدرت رو در دریا برای همیشه تغییر بده. این روزا که خلیج فارس در آستانه یک انفجار بزرگه و ناوگان دریایی آمریکا در بالاترین آرایش جنگی خودش قرار گرفته، یک خبر کاملا آرایش و تفکرات اونها رو به هم میریزه. بله، وارد شدن موشک سوپرسونیک CM-302 چین به ایران، یک موشک کروز ضد کشتی که تهدید بالقوه‌ای رو برای ناوگان دریایی آمریکا ایجاد میکنه و ما میخوایم داخل این ویدیو در مورد این موشک صحبت کنیم. درود بر شما، اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. امروز میخوایم در مورد یک موضوع بسیار مهم صحبت بکنیم: تحویل موشک‌های ضد کشتی چینی به ایران. موضوعی که خود خبرگزاری رویترز در مورد اون اطلاعات رو منتشر کرده و الان تمام رسانه‌های دنیا و تمام خبرگزاری‌ها دارن در مورد اون صحبت میکنن. اما ما میخوایم داخل این ویدیو این موشک رو به صورت فنی و همه فهم به شما معرفی بکنیم و میخوایم ببینیم که آیا این موشک میتونه معادلات نظامی رو داخل خلیج فارس دستخوش تغییر بکنه یا نه. پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید، ولی اگر تا به الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنین تا از محتواها و ویدیوهای آینده ما با خبر بشید. این روزا که خلیج فارس دوباره روی لبه تیغه راه میره، تنش بین ایران و آمریکا خیلی بالاست و رفت و آمد ناوها سنگین‌تر شده. رزمایش‌ها پیام میدن و کوچکترین خطا میتونه جرقه یک درگیری بزرگ باشه. توی همین فضای ملتهب خبرگزاری رویترز در گزارشی به نقل از منابع آگاه مدعی شده که موشک‌های کروز ضد کشتی چینی از خانواده CM-302 در مسیر تحویل به ایران قرار گرفتن و بعضی از خبرگزاری‌ها هم مدعی شدن که این موشک‌ها به ایران تحویل شدن. حالا سوال اصلی اینه: اگر این خبر درست باشه، آیا واقعاً موازنه قدرت توی خلیج فارس عوض میشه؟ آیا CM-302 میتونه ناوهای آمریکایی رو به چالش بکشه یا بیشتر یک ابزار بازدارندگی روانی تا یک تغییر دهنده قطعی بازی؟ توی این ویدیو قراره بدون شعار و بدون اغراق CM-302 رو زیر ذره‌بین بذاریم، از ریشه طراحی و فلسفه ساختش در چین تا مشخصات فنی واقعی تا سناریوهای احتمالی درگیری با ناوهای آمریکایی در محیط پیچیده خلیج فارس. میریم سراغ یک سوال بزرگ: این موشک روی کاغذ و در میدان واقعی چقدر خطرناکه؟ حتما تا پایان ویدیو همراه من بمونید، چون این موضوع یکی از جذاب‌ترین پرونده‌های نظامی این روزاست. خب اول بیایم از پای شروع بکنیم. تاریخچه CM-302 اصلا چیه و از کجا آمده؟ این موشک که در واقع نسخه صادراتی موشک مخوف YJ-12 ارتش چینه، ریشش برمیگرده به اواسط دهه 1990 میلادی. باید بدونید که چین بعد از بحران تنگه تایوان در سال 1996 وقتی دید که نیروی دریایی آمریکا چطور با فرستادن ناوهای هواپیمابر کلاس نیمتنز به منطقه پکن رو عملاً تحقیر کرد و به عقب روند. یک درس تاریخی اینجا پکن گرفت. چینی‌ها فهمیدن که استراتژیست های نظامیشون باید دست به کار بشن. اونا یک حرفو میزدن، میگفتن که ما باید چیزی بسازیم که این قلعه های غیر قابل نفوذ رو سوراخ بکنه، اون هم از فاصله هایی که جنگنده های اونا نتونن به ما برسن.
الهام اصلی چینی ها برای ساخت این هیولا موشک های کروز مافوق صوت روسی مثل P-270 موسکیت و از اون مهمتر P-800 اونیکس هم بوده که شوروی توی دوران جنگ سرد برای شکار ناوهای ناتو اونها رو ساخته بود. چین با مهندسی معکوس، انتقال تکنولوژی و البته کمک های غیر مستقیم از پروژه های مشترک هند و روسیه مثل پروژه براهموس که اونم بر پایه اونیکس ساخته شده، توی اوایل دهه 2000 پروژه موشک های ضد کشتی مافوق صوت بومی خودش رو کلید زد. اولین تست‌های جدی توی اواسط دهه 2000 انجام شد، جایی که موشک نمونه با سرعت خیره کننده 3 ماخ یعنی حدود 3700 کیلومتر در ساعت پرواز کرد. تا سال 2010 تا سال 2015 نسخه‌های اصلی وارد خدمت نیروی دریایی ارتش آزادی بخش خلق چین شدن. حالا چین این تکنولوژی رو به بلوغ رسونده و نسخه صادراتی اون یعنی CM302 رو به بازار جهانی معرفی کرده. موشکی که صراحتاً برای هدف قرار دادن ناوهای هواپیمابر و ناوشکن‌های بزرگ طراحی شده و حالا بر اساس گزارش رویترز این سلاح استراتژیک در دست ایرانه. حالا بریم سراغ مشخصات فنی این هیولا. اینجای کار به شدت مهمه، چون بدون درک جزئیات مهندسی نمیتونیم بفهمیم که چرا این موشک اینقدر ترسناکه. CM302 یه موشک کروز سوپرسونیک ضد کشتیه. یعنی چی؟ یعنی برخلاف موشک‌های ضد کشتی کلاسیک و معروفی مثل هارپون آمریکایی یا اگزوست فرانسوی که زیر صوت پرواز میکنن یعنی حدود 800 تا 900 کیلومتر در ساعت و آروم آروم به هدف نزدیک میشن، این هیولا با سرعت دیوانه‌وار 3 ماخ یا حتی تا 4 ماخ در فاز نهایی حمله میکنه، یعنی چیزی بین 3700 تا نزدیک به 5000 کیلومتر در ساعت. اون به سمت هدفش یورش میبره. بیایم ابعادش رو تصور بکنیم. وزن کل این موشک در زمان پرتاب چیزی حدود 2500 تا 3000 کیلوگرمه. تصور کنید جسمی به وزن یه ماشین شاسی بلند اما فشرده شده توی یک استوانه آیرودینامیک با طول حدود 7 تا 8.5 متر و قطر حدود 60 تا 70 سانتی متر. اون میتونه با سرعت 3 برابر صوت پرواز بکنه. حتی قبل از اینکه سر جنگیش منفجر بشه، انرژی جنبشی حاصل از برخورد این جرم عظیم با اون سرعت وحشتناک کافیه تا یکی از ناوهای جنگی متوسط رو از وسط دونیم بکنه. حالا به این انرژی جنبشی یه سر جنگی به شدت قدرتمند 300 تا 500 کیلوگرمی از نوع نیمه زره پوش رو هم اضافه بکنید. این سر جنگی طوری طراحی شده که در لحظه برخورد منفجر نمیشه، بلکه اول با انرژی جنبشی خودش رو به بدنه فولادی ناو میرسونه و اون رو میشکافه و وارد قلب کشتی مثل اتاق موتور یا انبار مهمات میشه و اونجا با یک فیوز تأخیری منفجر میشه تا حد اکثر آسیب ساختاری رو وارد بکنه. اما قدرت پیشرانه این موشک از کجا میاد؟ راز سرعت CM302 توی موتور رمجته. موتور رمجت یک موتور جتیه که پره یا کمپرسور چرخشی رو نداره. این موتورها فقط در سرعت‌های بالا روشن میشن. به همین خاطر موشک اول باید با یک بستر سوخت جامد از لانچر شلیک بشه و سرعتش رو به 1.5 تا 2 ماخ میرسونه و بعد وقتی که هوا با سرعت و فشار وحشتناک وارد ورودی‌های هوای موشک شد، با سوخت مایعی با چگالی بالا احتمالاً چیزی شبیه سوخت‌های GP10 ترکیب میشه و شعله‌هایی رو میسازه که موشک رو به سرعت‌های بالاتر از 3 ماخ هل میده. برد رسمی و اعلام شده CM302 حدود 290 کیلومتره. چرا دقیقاً 290 کیلومتر؟ چون طبق پیمان رژیم کنترل فناوری موشکی یعنی MTCR صادرات موشک‌هایی با برد بالای 300 کیلومتر و کلاهک بالای 500 کیلوگرم ممنوعه. اما شایعات قوی نظامی و تجربیات قبلی نشون میده که با یک تغییر نرم افزاری یا کاهش وزن کلاهک میشه برد عملیاتی این موشک رو به راحتی به 400 کیلومتر رو هم رسون. برد 400 کیلومتر یعنی پوشش کامل عرض خلیج فارس و حتی بخش‌های وسیعی از دریای عمان و تنگه هرمز. اما سیستم هدایتش چطوره؟ اینجا همون جاییه که جادوی مهندسی مرگبار چین خودش رو نشون میده. این موشک از نوع شلیک کن و فراموش کنه، یعنی فایر اند
فورگت. در فاز اولیه و میانی پرواز موشک از سیستم ترکیبی ناوبری اینرسیایی یا همون اینترنال نویگیشن و سیستم موقعیت یاب ماهواره‌ای مثل ویدوی چین یا گلوناس روسیه استفاده میکنه. موشک در این فاز میتونه در ارتفاع بالا پرواز کنه تا بردش بیشتر بشه، یا اینکه برای مخفی موندن از دید رادارها به صورت سی اسکیمینگ یا سینمال روی آب در ارتفاع 10 تا 20 متری سطح دریا پرواز کنه. اما اوج شاهکار در فاز نهایی اتفاق میفته، یعنی حدود 40 تا 50 کیلومتر مانده به هدف. در این لحظه موشک رادار خودش رو فعال میکنه که گفته میشه نسخه‌های جدیدتر این موشک‌ها مجهزن به رادارهای آره فازی ایسا. این رادارها در باند X کار میکنن که رزولوشن بسیار بالایی رو برای تشخیص دقیق هدف از میان امواج دریا دارن. نکته ترسناکتر هوش مصنوعی یا AI که به کار رفته داخل سیستم هدایتش. الگوریتم‌های این موشک بهش اجازه میدن که اگر دشمن شروع به جنگ الکترونیک و جمینگ کرد فوراً فرکانس رادارش رو تغییر بده. حتی موشک میتونه پروفایل حرارتی و راداری کشتی‌های مختلف رو تشخیص بده و تصمیم بگیره که مثلا به جای زدن یک ناوچه اسکورت مستقیم بره سراغ ناو هواپیمابر اصلی در مرکز ناوگان. حالا میرسیم به جذابترین و ملتهبترین بخش ویدیو. بیایید سناریوی احتمالی درگیری رو با هم بررسی بکنیم. اگر همین فردا توی خلیج فارس جنگ بشه، آیا CM-302 واقعا میتونه از پس ناوهای آمریکایی بر بیاد یا نه؟ سناریو رو اینجوری توی ذهنتون تصور بکنید. تنش‌های به اوج خودش رسیده، یه گروه ضربت ناو هواپیمابر آمریکایی به رهبری ناوی مثلا مثل USS نیمتنز با اسکورت 2 فروند ناوچکن کلاس آرلی بریک مجهز به سیستم‌های دفاعی فوق پیشرفته ایجنس در حال عبور از دهانه تنگه هرمز یا حضور در مرکز خلیج فارس هستند. پهپادهای شناسایی ایران موقعیت دقیق ناوگان رو پیدا میکنن و مختصات رو از طریق دیتا لینک امن به پرتابگرهای متحرک توی ساحل ارسال میکنن که بین کوههای سواحل جنوبی ایران قرار گرفتن. فرمان شلیک صادر میشه. 4 تا 8 فروند موشک CM-302 به صورت همزمان، یعنی حمله زنبوری مثل سوارم، از لانچرها شلیک میشن. موشک‌ها پس از پرتاب فوراً ارتفاع خودشون رو کم میکنن و در ارتفاع 15 متری از سطح دریا با سرعت 3 ماخ به سمت ناوگان آمریکایی پرواز میکنن. فاصله پرتاب تا هدف رو فرض کنید 200 کیلومتر باشه. با سرعت 3700 کیلومتر در ساعت این موشک‌ها مسافت 200 کیلومتری رو کمتر از 3.5 دقیقه طی میکنن. سیستم‌های دفاعی ایجنس روی ناوشکن‌های آمریکایی به شدت قدرتمنده. اونا رادارهای NSY-1 رو توی نسخه‌های جدیدترشون دارن و دائما در حال اسکن آسمون هستن. اما به خاطر انحنای کره زمین رادار کشتی نمیتونه یک موشک رو که در ارتفاع 15 متری سطح آب پرواز میکنه از فاصله خیلی دور ببینه. معمولا رادار کشتی موشک‌های سینمال رو تازه در فاصله 30 تا 40 کیلومتری کشف میکنن. وقتی آژیر خطر توی ناو آمریکایی به صدا در میاد، موشک‌های چینی در فاصله 40 کیلومتری هستن. با سرعت 3 ماخ ناوشکن آمریکایی از لحظه کشف تا لحظه برخورد چیزی حدود 30 ثانیه تا 40 ثانیه زمان برای واکنش داره. بله، فقط 40 ثانیه. در این ثانیه‌های مرگبار چه اتفاقی میفته؟ ناوشکن آمریکایی فوراً موشک‌های رهگیر پیشرفته SM-6 رو که موشک تکامل یافته سی اسپروه شلیک میکنه. سیستم‌های جنگ الکترونیک ناو مثل CLQ-32 با تمام توان شروع به ارسال پارازیت میکنن تا رادار موشک چینی رو کور بکنن. موشک‌های CM-6 بسیار دقیقن، اما CM-302 یک هدف مستقیم و احمق نیستش. این موشک برنامه‌ریزی شده تا در فاز نهایی دست به مانورای فرار بزنه که مثلا مانورای زیگزالی با فشار بالای 15G هستن که رهگیری اون برای موشک‌های دفاعی به شدت سخت میشه. اگر موشک‌های رهگیر آمریکایی خطا برن، موشک چینی وارد حلقه دفاعی آخر میشه، یعنی فاصله 5 کیلومتری. اینجا توپ‌های دفاعی نزدیک فالانکس که مثل اره برقی 4500 گلوله اورانیوم ضعیف شده رو در دقیقه شلیک میکنن فعال میشن. اما مشکل اینجاست که حتی اگر فالانکس هم موفق بشه موشک CM-302 رو در فاصله 1 کیلومتری ناو روی هوا منفجر کنه، ترکش‌های بجامونده از یک جسم ستونی
که با سرعت 3 ماخ در حال حرکته مثل بارونی از شهاب سنگ مرگبار به بدنه و عرشه ناو برخورد میکنن و باز هم میتونن رادارها و هواپیماهای روی عرشه رو از بین ببرن. حالا اگر 8 تا موشک از زوایای مختلف به ناوگان حمله کنن احتمال اشباع وجود داره و سیستم دفاعی ایجنس بسیار شکننده میشه اینجا و قطعا یک یا چند موشک از سد دفاعی عبور میکنن و یک ناو هواپیمابر با برخورد موشک مواجه میشه. یک فاجعه نظامی تمام عیار برای نیروی دریایی آمریکا. این چیزیه که توی شبیه سازی ها بررسی شده و این چیزی نیست که من همینجوری برای شما بیان کرده باشم. البته باید واقع بین هم باشیم. مزایا و معایب رو باید در کنار هم بذاریم. مزایای این موشک غیر قابل انکاره. سرعت وحشتناک زمان واکنش دشمن رو به ثانیه کاهش میده. انرژی جنبشی نابود کننده، مقاومت بالا در برابر جنگ الکترونیک و قیمت نسبتاً پایین‌تر. اما معایبی هم داره. اول از همه وزن بالای اون باعث میشه که نشه روی قایقای تندرو یا جنگنده‌های ثبات اون رو نصبش کرد. لانچرهای این موشک بزرگن و روی خشکی اهداف بزرگی برای جنگنده‌های آمریکایی محسوب میشن. دومین چالش بزرگ بحث کشف هدفه. برای اینکه موشکی به برد 300 کیلومتری رو شما شلیک بکنید، کشف هدف خیلی مهمه. شما به رادارهای فراافق نگر احتیاج دارید. هواپیماهای گشت دریایی یا پهپادهایی رو نیاز دارید که بتونن مختصات دقیق ناو رو توی اون فاصله پیدا کنن و به موشک بدن. اگر آمریکایی‌ها با جنگنده‌های F-35 پهپادهای شما رو شناسایی و کور بکنن، موشک‌های شما عملاً بدون چشم میشن. با این حال ایران سال‌هاست که از شبکه عظیم پهپادی و رادارهای پیشرفته بومی برای تکمیل این سیستم داره استفاده میکنه و اونها رو توسعه داده. خب بیایم دیگه جمع‌بندی بکنیم. اگر خبر رویترز کاملا تایید بشه، این نشون دهنده یه تغییر بزرگ در توازن قوای منطقه است. خلیج فارس حالا خطرناکتر از هر لحظه دیگه‌ای برای ناوگان‌های فرامنطقه‌ای شده. موشک‌های CM-302 صرفاً یه قطعه فلز پرنده نیستن. این موشک‌ها نماد انتقال قدرت تکنولوژیک از غرب به شرق و تغییر قوانین بازی در جنگ‌های دریاییه. با حضور این هیولای مافوق صوت، فرماندهان آمریکایی حالا باید قبل از ارسال ناوهای هواپیمابرشون به خلیج فارس 1000 بار محاسباتشون رو چک کنن، چون میدونن در صورت بروز درگیری فقط چند ثانیه با جهنم فاصله میمونه. حالا شما این تصور رو هم داشته باشید، اگر بیاین موشک‌های CM-302 رو در کنار موشک‌هایی مثل قدر 380 و موشک‌هایی مثل پاوه شلیک کرد و یک سیستم زنبوری و یک سیستم سوارم رو ایجاد کرد و اشباع کرد، خب قطعاً خسارات سنگینی رو برای بزرگترین ارتش جهان به بار میاره. حالا شما برای من بگید که آیا این سلاح‌ها میتونن مانع جنگ بشن و بازدارندگی ایجاد بکنن یا برعکس خودشون باعث بالا رفتن ریسک یه درگیری ناخواسته میشن؟ این سوالیه که تاریخ جوابش رو میده، ولی خب شما باید اینجا برای من بنویسید که چه فکری در مورد این موشک میکنید و نظر شما چیه. حتما برای من نظراتتون رو بنویسید، چون برای من خیلی اهمیت داره و حتما ما رو از لایک های خودتون محروم نکنید، چون لایک های شما به کانال ما و کانال خودتون خیلی کمک میکنه. اگر دوست داشتید میتونید این ویدیو رو هم برای بقیه دوستانتون هم اشتراک گذاری بکنید. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.